مرده بودم زنده شد، گریه بودم خنده شد. دولت عشق آمد و من دولت آید. دیده سیر است مرا، جان دلیر است من. احوالات انسان در سیر الله، انسان کامل. دیده سیر است مرا، جان دلیر است من. زهره شیر است مرا، زهره تابنده شد. کسی دیدش سیر بشه جانش دلیر بشه. کسی دیدش به همه چیز وابسته است میره نه، این جان دلیر نداره. کسی که وابسته است مثلا یه جایی میخواد بره ولی به هزار چیز وابسته است، هزار تا ترس داره. دیدش سیر نیست، هزار تا چیز میخواد در نتیجه کنش کنترش میکنه. زهره شیر است. زهره شیر نداره، جرات نداره. المؤمن کالجبل الراسخ، برای جبل راسخ نیست. زهره تابنده شدن. گفت که دیوانه نیست. از اینجا شروع میشه که داره یه نفر یه سالک الله همه حرفا رو داره بعد میگه گفت که دیوانه لایق این خانه نیست. هر کسی رو خانه خدا میره، زیارت میره، هر جا میره تو عبادت نماز میکنه ولی دیوانه نیست. هم متوجه تام عاشق پروردگار دلش. الان یعنی للذین الان یعنی للذین آمنوا ان تخشع وجلت قلوبهم. قرارش میریزه پایین یاد خداوند ذکر الله وحده. اونجوری نیست قلبشون بگیره و تلخ میشه و که شادمانی میریزه پایین قلبش. میگه اونجوری میگه باید باشه. گفت که دیوانه نی، لایق این خانه نی. لایق نیستی. ما فکر میگه بعد رفتیم رفت. انسان باید مست باشه، خیالات رو بذاره کنار، وهم رو بذاره کنار، تدبیر رو بذاره کنار. رفتم و دیوانه شد، سلسله بندنده شدم و دیوانه شد. وقتی دیوانه شدم رفتم دیوانه گفت که سرمست نیست. دیوانه هست ولی سرمست نیست. چون دیوانگی با سرمستی فرقش اینه که یه مقدار کمی مست بشی دیوانگی. بقیه بهش میگن آقایون زیاد حرجی بر حرف و کار رفته چیز، ولی سرمستی فرق میکنه دیگه. خیلی رو که از این دست نی رفتم و سرمست شدم و از طرف آکنده شدم، شادمانی محض شد. گفت که تو کشته نی در طرف آغشته. یه جایی میخوندم و راستم هست تو معیارهایی هم حضرت انگلیسایی که میرن تو روان شناسی یه کسی گفت من شادمانی محضم خوبم اینه بدونید که این اعتدال خارج شده، اعتقاد خارج شده. آدم باید اینی باشه، آدم باید اینی باشه، یعنی این پذیرفته شده است. آقا این اصل پذیرفته شده. بعد میخواستم بگم بله پذیرفته شده است برای اون کسی که از این جنس نباشه. ولی اون کسی که چی هست. من یه بار رفتم و براتون نمیشه، رفتم یه جای لازم بود برای کار اداری تستار دادم. بعد اون دوست ما بود کسی که تو امتیاز تحصیل میکرد گفت بیا که مشکل پیدا کرد. گفتم چی؟ گفت اندکساش تغییر کن. گفتم خودم میدونم چیکار کردم. گفتم اصلا تو توضیح نده. گفت خود میدونی؟ گفتم آره من خودم میدونم چیکار کردم. گفتم دوباره آمدی نوشتیم گفت گاهی اوقات غمگین هست بگیم بله، گاهی اوقات مثلا حالتون خرابه بله، گاهی اوقات مثلا داغونی احساس میکنید میخوام سر کنید به دیوار مثلا بله اینا رو زدم ولی گفت عادی شد دست در نکنید باشه. گفت که تو کشته نی و در طرف آغشته نی پیش رخ زنده کنش کشته و افکنده شدن. گفت که تو زیرککی مست خیالی و شسی گول شدن و از همه برکنده شد. گفت که تو شمع شدی، قبله این جمع شدی. شیخ نیم، نه جمع نیم، شمع نیم. گفت که تو شمع شدی، قبله این جمع شدی. جمع نیم، شمع نیم، دود پراکنده شد. روشنی نیستم، دیوی پراکندم است. گفت که شیخی و سری پیش رو و راه بری. شیخ نیم، پیش نیم، امر تو را بنده شد. گفت که با بال و پری من پر و بالت ندهم، در هوس بال و پر. گفت مرا دولت نو تا اینجا که رسید. گفت مرا دولت نو، دولت قدیم رفت، دولت جدید آمد.
کرد. حالا این دولت جدید چی میگه؟ میگه راه مرو رنج مشو. اینجا دیگه راه داده نیست تو راه بری. سبحان الذی اسری سیدا. زان که من از لطف کرم سوی تو آینده شدم. گفت مرا عشق کهن از بر ما نقل نکن. گفتم آری عشق خواهم به من گفت که کجا میخوای بری از پهلوی ما؟ گفتم باشه گفتم چرا تکون بکنیم همجا هستیم خوبه. ساکن و باشنده شدم چشمه خورشید توی سایه گردی منم. چون تو زدی بر سر من پس تو گدازنده شدم. تابش جان یافت دلم وا شد و بشتافت دلم. اطلس نو باف دلم دشمن این ژنده شدم. صورت جان رفته سحر لاف همی زد ز بطر. بنده و خربنده بودم شاه و خداونده شدم.